بزنیم. خب یکی از بهترین نگهداری های پیشگیرانه این هست که کندانسور تمیز بشه. الان برای مثال فقط داریم یه تی میکشیم برای کندانسور. بریم شرایط رو ببینیم. ساکشن دست میزنیم، یه مقدار گرم است، ترمومتر همراهمون نیست. فشارا رو چک میکنیم. ساکشنمون با R22 40 PSI، دیسچارجمون 290 PSI، یکم بالا هستش. فشار روغنمون زیر 100، هلوش 80 داره بازی میکنه. پس اینجا یه چیزی هلوش 40 PSI فشار روغن داریم. فشار روغن خوبه اما دیسچارجمون بالا، در این حالی که شارژ گاز کمه. تو این جور موارد حتما بعد اینکه کندانسور رو شستین روغن رو چک کنی. میبینید روغن تو سایت گلاس کف داره، اون کفه به خاطر سوپرهیت بالاه، کف سوپرهیت بالا هست. خب روغن رو پس بعد از انجام شستشو چک میکنیم، در صورت نیاز تعویض میکنیم. چون داغ کار کرده کمپرسور امکان داره فیلتر درایرها هم گرفتگی داشته باشن. فیلتر درایرها رو هم در صورت نیاز تعویض میکنید. نکته آخر بعد از تمام این کارا چیزی که ما داریم روی فشار رو میبینیم احتمال خیلی زیاد شارژ گاز کم هست. بعد از اون در صورت نیاز شارژ گاز میشه. ببینید کندانسور رو دست که بکشیم خاک رو میبینید به دستتون میاد، تبادل رو میاره پایین. دومی مطلب کندانسور تو فضای محصور گذاشته شده. اینجا این محیطی که الان ما وایسادیم گرم هست. یه کندانسور دیگه میاییم فضا به شدت گرمه، یعنی اینجا تهویه‌ای وجود نداره، فضا بسته است. با اون که اینجا برداشتن به صورت کرکری کرده اما هوا جریان نداره. خاک رو بر روی کندانسورها میبینید، این خاک. بریم سر گیج های فشارمون. گیج های فشاری که ما داریم میخونیم، فشار ساکشن 60، فشار روغن تقریبا 80، 20 PSI فشار روغن داریم تقریبا. فشار دیسچارج 320 PSI، خیلی بالا هست. این کمپرسور نابود میشه با یه مراقبت پیشگیرانه خیلی ساده. فقط تمیزی کندانسور میشه طول عمر این کمپرسور رو خیلی افزایش داد. خب نه با تمیزی کامل، شستن کامل، فقط با یه جارو کشیدن، یه جاروی ساده بر روی فینای کندانسور. بریم ببینیم چی شدش. تغییرات در فشار کمی اومد پایین، تقریبا 310 PSI شد. 10 PSI تنها با یه جاروی ساده، اونم روی کویل. چیزی داریم. خب بهترین مراقبت پیشگیرانه.